با سلام خدمت شما دوستان عزیز، بنده مهدی صدیقی نسب. توی این آموزش میخوام بهت بگم که چطور میتونی کالکتور لینک ساب API که فیلتر هستش و براتون کار نمیکنه. کالکتور و لینک ساب خب مشخصه برای کانفیگ های VPN و API برای مثال میخوام براتون بزنم راحت متوجه بشید. API مثلا چت با هوش مصنوعی، API مثلا ارز دیجیتال، مثلا پاک کننده بک‌گراند، ترنسلیت یا هر ابزار دیگه API شو خودتون درست کردی و براتون کار نمیکنه، باید حتما VPN روشن باشه. با این روشی که امروز میخوام بهتون بگم به راحتی برای خودتون پروکسیش میکنید و بدون VPN براتون اون ابزار کار میکنه دیگه. خب به راحتی آب خوردن میایم اولین مرحله رو پیش میبریم. بازش میکنم یکی از ابزارها رو. ابزار خود ما هستش این کی و اینجا هم یه دونه کالکتور هستش و اینجا واردش میکنیم. اینجا لینک فیلتر، اینجا لینک بدون فیلتر پروکسی شده هستش و همینو کپی میکنی و داخل مثلا هدیفای یا ویتوره یا نیکوره و برنامه‌های دیگه اضافهش میکنی و روشنش میکنی به همین راحتی. روش دوم کوتاه کردن لینک کالکتور رو میذاریم اینجا و کوتاهش میکنیم. توی این آموزش برای اینا که الان دارم بهتون میگم برای اینترنت ملی هستش یا پروکسی کردن کالکتور هستش و API. الان همینو شما میتونید بگیرید و داخل برنامه‌های مختلف اضافه کنید. خب اینم بذاریم اینجا، کپی باز بشه. چون من خودم از همین روش ها برای دوران اینترنت ملی بود برای من جواب میداد. گفتم اینم بهتون بگم خالی از لطف نباشه دیگه، همه چی رو گفتیم ما. خب اینجا لینک کالکتور رو گذاشتم و اینجا لینک از همین سرویس به من داد، یعنی بدون فیلتر شده دیگه، پروکسیش کرده و بهم داده. خب همین رو میگیرم کپیش میکنم داخل هدیفای یا برنامه دیگه اضافهش میکنم. خب اینا دیگه پایینی ها راحت ترم و اینو کپی میکنم اینجا واردش میکنم. همین الان من همین رو اضافه کنم داخل هدیفای، اضافه شد و میتونم به راحتی روشنش کنم و پروکسی شده هستش. خب تا اینجا همش در مورد کالکتور بود. حالا میخوام در مورد API بهتون بگم. API مشابه مثلا الان این هستش، مثلا دارم توضیح میدم. آدرس API خودتون رو جلوی این میذاری و پروکسی شده تحویلتون میده و وقتی این کار رو انجام دادی داخل کد خودتون گذاشتینش دیگه نیاز به VPN نداری و شما به راحتی میتونید از این روش API های خودتون رو بدون فیلتر استفاده کنید. الان من خودم بیشتر ابزارهام همینجوری دارم ازشون استفاده میبرم. و یه روش دیگه هم هست برای دوستان اینترنت ملی. وقتی که اینترنت ملی بود شما میتونید یه دونه فایل تکست درست بکنید، یه تعداد کانفیگ داخلش بذارید، سالم باشه حتما کانفیگ هاش، و کانفیگار داخل فایل تکست بذار، ذخیره کن داخل سرویس آپلود سنتر ایرانی بذارش و وقتی این کار انجام دادی، آپلود سنتر انجام دادی، یه لینک مستقیم از اون فایل به شما میده. مثلا بازم توضیح میدم، این شکلی به شما میده. بعد این لینک رو برای نفر دوم میفرستیش که اینترنت نیاز داره و دسترسی نداره، براش میفرستی. وقتی وصل شد
میه حالا کالکتور اصلی رو بهش میدی، میگی وقتی این لینک آپلود کردی مستقیم هستش، ایرانی هم هستش، کار میکنه برات. خب حالا این روشن شد، حالا اینو اد کن داخل مثلا هدیفای یا برنامه نکوره، نکو باکس، هر جا که میتونی اضافه کن و کامپینگا فراخوانی بشن. اینجوری براش فراخوانی میشه و به راحتی میتونه از کامپینگ های کالکتور استفاده ببره. روش دیگه اینه که شما بیایید برای خودتون ورکر رو پروکسی کنید. یعنی چی؟ یعنی میایم لینک به جای این لینک آدرس ورکر خودمون میشه، تقریبا یه هم چیزی برای خودمون درست میکنیم. اینجا که نگاه کنید آدرس مال گیت هاب، اینجا که نگاه کنید آدرس عوض شده و شده ورکر. بذار بزرگترش کنم براتون که به راحتی ببینید. نگاه کنید اینجا فرق داره با هم دیگه و کدش هم الان اینجا هستش. این دیگه برای دوستانی هستش که تخصصی بلدن و میتونن ادیت کنن، میتونن حرکت بزنن. ولی اگه آسون تر میخوای، راحت تر میخوای، همین روش که اینجا هستش بهتون توضیح دادم. فقط لینک کالکتور رو اینجا میذاری و خروجی بدون فیلتر میشه و به راحتی میتونی ازش استفاده کنی. اگر تخصصی تر بلدی از این روش استفاده کن. همه رو برای ها کانال تلگرام میذارم، همشو به راحتی بتونی استفاده کنی. هم اینو میذارم هم اینا رو برات میذارم. اگه سوال دیگه ای داشتی در مورد ابزار این بود از خودشون بپرس، اگه در مورد اینا بود که بیاد آقا گروه بپرس جوابتون رو میدیم. ممنونم تا اینجای آموزش با من همراه بودی.